شمشیر که یک خانم میخواهیم بخره بخره بخش میفروشیم بخش کدامش ارزان تر است؟ ایرانیش ارزان است. ایرانیش ارزان است. کیفیت خوبی نداره؟ خوب است، بد نیست. چرا خوبش نیست؟ خوب است. کار میکنیش دوست عزیز، ای قیمت از ای چند است؟ این امیقالی قیمت از 150 دلار است. 150 دلار. ایره در چند روز کار میکن؟ ای شاید یکان 45 روز یک ماشای طول بود. این متر از ای چند است؟ ای مترش 400 پست. 400 افغانی. خیلی قیمت نیستی؟ قالین برابر قالین هست خود. 420 همین تمام میشه. دلار که ارزان شده کل چیز جنس داده دیگه ارزان شده. دلار که ارزان میشه تاثیرات خود به قالین و فرش داره؟ بله داره، ارزان میشه. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام هموطنان عزیز، امیدوارم جور و صحتمند و سرحال بوده باشید. دوستان نهایت عزیز، امروز به شهر مزار شریف هستیم که به یک کوچه ای آمدیم. همگی به این آشنایی دارن که تصویرش رو ببینن حتما فکر میکنن که قالین فروشی است. بله، موقعیت معرفی میکنم که این طرف جاده مسعود هست، او طرف هم دروازه شرقی روضه مبارک، این طرف هم چوک مخابرات میرن. اینجا هم قالین‌های وطنی را میبینیم، خارجی را میبینیم و انواع گلم‌ها، خورجین‌ها هست که اینجا قیمت قالین چه رقم شده، آیا بازارش خوب شده یا نه، و یا هم قالین‌هایی که از خارج به کشور وارد میشه قیمت‌های او چه رقم هست. با آمدن زمستان هموطنان ما به خاطر فرش خانه و یا موقت خریداری میکنن یا نه. امروز دوستای عزیز قالین فروشی را دوره میکنیم که اینجا چه گپ است، شما را با خبر میسازیم. اینجا هم یک قالین هست که وطنی هست. نام شما؟ محمد عیسا. محمد عیسا، اینجا عیسا شوین. شما اینجا مشتری هستین یا دکاندار؟ دکاندار هستین. دکاندار هستین. خب این قالین فروختی، نه وطنی هستی؟ درباره این قالین کمی بر ما معلومات بدین. این قالین وزیری است، مال قندوز است، بافت قندوز است، همیال به فروش رسیده. خیلی خوب. این جوره ای بوده ها؟ بله یک جوره است. این شما فرمایش داده بودین یا کسی؟ نه، ایرم بافندای اطراف میارم، باز اینجا ما مارکت اونده است، میریم میخریم، ششته میشه، قیچی میشه، باز ما در بازار عرضه میکنه میشه. خیلی خوب است، رنگ خیلی خوبی داشته، زحمت زیاد کشیده نه؟ بله زحمت میشه سرشون. مالای وطن دیگه ارزش خود داره. ارزش خود داره. رنگ های از این طبیعی است یا ای که چه رقم است؟ طبیعی است. رنگش طبیعی است. با شستن هم نمیره. نه نه نه. ایره 6 متر است یا 9 متر است؟ 12 متر است. 12 متر است که در چند ماه ایره میتونن که تکمیلش بکنن؟ تقریبا 7 ماه 8 ماه در بر میگیره. 7 ماه 8 ماه؟ بله. میفهمم که قیمتش نمیگین و را نمیپرسیم، اما ای که چند نفر ایره کار میکنن؟ سرزمی قالین یکون 3 نفر 4 نفر روزمره مصروف هستن. روزمره 4 نفر کار میکنه، 6 یا 7 ماه باید کار بکنن که این قالین تکمیل بکنن. یک قالین وطنی هست دوستای عزیز، خیلی رنگ خوبش داشته. من همینجا استاش شدم، با او برادر هم مزایمت کردم که امروز روز بازارش هم هست. بسیار زیاد معذرت بخواییم، بسیار زیاد تشکر از شما، بخیر باشید. روز خوش. بسیار زیاد تشکر از شما، بخیر باشید. دوستای عزیز دیدین یک قالین وطنی همینجا سودا شده، یک جوریش، البته یک دانیش هم نه، که اینجا مشتری های خدا قالین وطنی داره. آیسته آیسته همین دوکانه رو هم یک دفعه دوره میکنیم که اجازه است که بیاییم. سلام علیکم، خوب هستین شما؟ صحتمند؟ چیال دارین؟ صحتمند هستین؟ چای خورده در این آفتاب ششتی نه؟ خیلی خوب، خیلی خوب. کمی صحبت میکنیم با شما. نام شما؟ اسم حاجی خان محمد. حاجی خان محمد، اصلا از کجا هستی؟ اصلا از مزار شریف هستم. از مزار شریف؟ بله از مزار. خیلی خوب. چند سال است که کار قالین نمی کنی؟ خب
قالین فروشی کسب پدر ماست. ما مدت 20 سال میشه که در دکان هستیم. مصروف همین کار رو بار هستیم. بله. خیلی قالنا رو خوب صحیح میشناسی. بله کسب ماست. دوستای عزیز، شخصی را پیدا کردیم که پیشی پدری قالین فروشی هست، اما خودشان هم 20 سال اینجا کار میکنن. پس انواع قالین، اگر احساس شویم به ما اینجا انواع قالین دیده میشه که می معرفی میکنین؟ بله قالینا وطنی دست بافت خود ما هست. انواع و اقسام قالین های وطنی که در نقاط مختلف افغانستان بافندگی میشه، خصوصا در شمال افغانستان بیشتر تولید قالین زیاد است. کارخانه ها و کارگرها و بافنده در این سمت ما زیادتر است نسبت به سمت جنوب و طرف شمال. نمی شمال زیادتر بافندگی میشه که انواع و اقسام قالین هاست که بهترین قالین های افغانی ما همه یک داره بلژیم میگه، پشمش بلژیم است، بافتش هم بسیار معین و نازک است که هم اگه دنیا خوش دارن قالین وطنی. اینیم قالینا رو یک بار میبینیم، اگر مزاحمت نشه اینجا اگر احساس شویم بهتر است که شما هم اینجا احساس شویم در تصویر دیده شوه. اینیم قالین ها هست که رنگ های مختلف، ای وطنی است یا خارجی است اینا؟ بله، این قالینا مکمل که میبینین چپه وار است، کلش قالین های وطنی و دست بافت است. ما متاسفانه در یه آخر قالین وطنی خود ما را کم کردیم، کاروبارش به خاطر که فروشاتش کم شده. باز اقتصاد مردم خوب نیست، مردم توانمندی از این را نداره که قالین وطنی استفاده کنن برای خانه و زیر پایشان. قیمتاش بسیار زیاد است. بله، و تناسب ازی وطنی با قالین ترکی و ایرانی و تاشکندی و از دیگه جایا که می اونا ماشینی است دیگه، کوالیتی و موادش هم خوب نیست، از او زیادتر استفاده میکنن به خاطر که مردم اقتصادش خوب نداره و این قالینا را استفاده میکنن. اما این قالینا هم اینجا جمع شده ماندگی است، اینا وطنی هستند. انواع قالین یک دفعه بر ما معلومات بدین که چند نوع قالین در شمال افغانستان بافته میشه؟ در شمال افغانستان حدوداً 10 الی 15 قسم قالین بافته میشه که از او جمله میتونیم ما چند نمونهش نام ببریم که قالین چوبرنگ میگن، پخترنگ میگن، خالمامدی است، قالین های قندوز است، یک قسم قالین ها در تگاب میمنه بافته میشه، تگابی میگن دیگه، در ولسوالی چاربولک است، در ولسوالی دولت آباد، آقچه، شبرغان. خب در مجموع در می صفحات شمال اکثر جاها قالین وطنی را می بافند. قالین وطنی را می بافند. اینجا ماندگی است دوستای عزیز، رنگ های مختلف قالین های وطنی گفتن که آنقدر هم بازاری نداره. حالا هم این طرف میریم که این طرف. اینجا بیاین که رنگ های مختلفی را آوردین که اینا ترکی هست یا ای که این قالین ها از ایران و یک قسمی از این ایرات خود ما تولید میشه که ماشینالاتش از ایران آوردن داخل افغانستان، در ایرات ساخته میشه، جور میشه، عرضه میشه در بازار برای فروش. دیگه قالین ترکی هم هست، تاشکندی هم هست. اکثرا نمی مردم مال توانایی از این ندارن که از وطنی استفاده بکنن. خب و مخاطر اگر میخرن چند قیمتش اینه؟ می فکر میکنم که 12 متر هست، در حدود 6.5 هزار الی 7 هزار 12 متر ایرانی را میخرن. 6.5 یا 7 هزار ارزان است، اما 12 متری او چند است؟ 12 متری وطنی دیگه باز تفاوتش از زمین تا آسمان است. تقریبا چند باشه؟ اینا که از ماشین ساخته میشه در یک روز شاید 100 تخته تولید شود. قالین وطنی نداره. یک 12 متریش در حدود 4 الی 6 ماه بافته میشه. 6 ماه که قیمتش هم از 40 هزار تا 1 لگ افغانی است. 40 هزار تا 1 لگ افغانی 12 متری وطنی. 12 هزار افغانی. خیلی فرق داره واقعا. بسیار زیاد است. به می خاطر است که مردم ما، اگرچه که بسیار مردم ما ایرا خوش دارن، پسند میکنن قالین های وطنی خود ما را، به خاطر از اینکه توانایی نیست استفاده کردن نمیتونن بیچاره. حالا قیمت ترکی قالین های ترکی ارزان هست یا ای که ایرانی ارزان است؟ ترکی نسبت به ایرانی قیمت تر است. باز ایرانی قیمتش کدامش کیفیت خوب تری داره؟ کیفیت
یک قسم ایرانی است که خالص نخ است، نخیش باز قیمتش خوب است، کیفیتش هم خوب است. ترکیه هم دو سه قسم قالین داره، نخش که باشه باز قیمتش زیادتر است، باز 50% است، گازی استفاده میشه، باز اینا قیمتش متوسط است. متوسط است. خیلی خوب، تشکر از شما، بخیر باشین. درباره این پرده یک دفعه با ما صحبت بکنین که من فکر میکنم که چند سال پیش ایره اینجا ماندین که امر رقم دیده میشه. شاید امی پردم کت عمر ما برابر باشه. خب کت عمر شما. بله یک بار کمی نزدیکش میشیم که ای هم دست بافت ای پردای گلدوزی سمرقندی میگن ایره کلی از یاد دست ساخته میشه. خب همیش همیش که میبینین شما این نقشه و گل و رنگ از ایره اگر چی که کم رنگ است، رنگ کم کار شده با یک قسم رنگایش است که اونو روبری میبینین یا پشت این قالین میبینین این رنگای بسیار زیاد، چهار رنگ لا پنج شش رنگ استفاده میشه. این قال پردای گلدوزی در دست ساخته میشه، بسیار کوالیتی و کیفیت خوب داره دیگه. زیادتر ایره به خارج مردم میبرن برای تجارت، برای فروش. حال اگر چی که از روابط خوب نیست، رفت آمد کم است، بازم انشالله امیدوار هستیم که در آینده یک راه پیدا شود که ما گلدوزی ها را یا قالین های وطن خود ما را صادر کنیم بر کشورهای خارج بر فروش. خیر خوب، چندین سال گذشته شما در این دوکان بودین، وضعیت بازار قالین در سالهای گذشته 20 سال 15 سال گذشته چه رقم بود؟ خوب بود یا خوب نبود؟ بخصوص وضعیت بازار قالین افغانی. قالین افغانی خود بسیار سالا میشه که بازار خوب نداره. بازم در دورهای اوائل حکومت حامد کرزی به خاطر که رفت آمد زیاد بود، همه که می آمدن از خارج قالین وطنی را می خریدن، فروش خوب بود. حال در این اواخر دیگه بازارها بسیار ضعیف شده، مردم توانایی را نداره، رفت آمد نیست دیگه. همه روابط ما علت ضعیف شدنش چی است؟ آیا نقشه ها، رنگ ها، عمو دیزاین هایش آپدیت نشده و یا هم اینا به بازارهای جهانی عرضه نمیشه؟ مشکل چی است؟ یگانه علت اصلی و اساسیش همی است که ما نمیتونیم صنعت قالین که از جمله اقلام صادراتی دوم به حساب میره در افغانستان، همی را نمیتونیم در دنیا صادر کنیم. با او خاطر هم است که بازارهایش یک ذره ضعیف شده، سست شده دیگه. مردم خود ما بازم برتان تاکید میکنم که توانایی از این را ندارن که از این قالین استفاده کنن. این قالین اگر در دنیا صادر شود بهترین یک تجارت است در افغانستان که بر اقتصاد مملکت و مردم ما بسیار تأثیری به سزا داره. خیلی خوب، بسیار زیاد تشکر از شما، بسیار زیاد تشکر، مزاحمت کردیم، بخیر باشین. دوستای عزیز، شما صحبت های برادر ما را شنیدین که وضعیت قالین افغانی آنقدر هم خوب نیست، اما نسبت به قالین افغانی میگن که قالین های ترکی و قالین های ایرانی بیشتر خریداری میشن. دوستای عزیز، هنوز هم در قالین فروشی هستیم، اما اینجا یک دوکان است که نمیفهم که داخلش مهمان ها هست یا مهمان ها رفتن هستن یا رفتن رفتن. اجازه است که داخل دوکان بیاییم؟ اینجا قالین های وطنی خیلی زیادی دیده میشه، بفرمایید شما.
اینجا قالین های وطنی زیاد دیده میشه. آها خیر ببینین، اینه بیرق های رنگارنگ هم اینجا هست و یک عکس هم، یک تصویری هم اینجا دیده میشه. بفرمایید شما که معلومات بتین به من که چرا از کامره میگریزین. بفرمایید. آها درباره اینی قالین ها میخواییم که با شما یک بار دیگه صحبت بکنیم. دوستای عزیز، این قالین های وطنی هست. شما قسمی که میبینین مثل قالین های ایرانی و پاکستانی هایی که ترکی واری نیست، که رنگش یک رقم جلب توجه کننده هست. قسمی که میبینین بیشترین کار اینا قالین وطنی هست. نمی فهم که این فرمایشات هست، چک رنگ های خیلی خوبی که اینا نقشه ها رو هم آپدیت کردن که تازه ساختن. ببینین یکی را پایین میکنیم و میبینیم. خب شما اصلا از کجا هستین؟ ما از مزار هستیم. از مزار هستیم که میشه این قالین پایین بکنین که یک بار ببینیم که دیگه هم وطنان ما هم ببینن واقعا قالین وطنی چه قسم یک قالین هست که چه یک رنگی داره. دوستای عزیز ببینین، اینی از قالین وطنی. نقشش چی است؟ نقشه از خال محمدی است. چه یک نقشه خوبی ساختنده ای. دوستای عزیز فکر میکنم کمی در نمایشگاه های جهانی هم قالین خال محمدی فکر میکنم که در 2013 یا 2012 اول شده بود. بله خال محمدی اولترین قالین است. این باز چه قسم میارن به شما یا خودتان فرمایش میتین و یا هم کدام شرکتی است که این را میوافه؟ چه قسم است یا در خانه بافته میشه این قالین های بسیار ظریف؟ قبلا یا شرکت بود، حال کس این هر کس در خانه خودم میوافن میارن. فرمایشی نیست بگم فرمایش باشه، خیلی قبلا فرمایش بود، شرکت بود. حالی هر کس که در خانه خودشان میوفن با بازار عرضه میکنن، کسایی که ضرورت دارن میگیرن میفروشن با بازار. نه خیلی خوب است. دوست عزیز، این قیمت از چند است؟ اینه میقالین قیمت از 150 دلار است. 150 دلار. ایره در چند روز کار میکنن؟ ای شاید یکان 45 روز، یک ماه شاید طول بخورم. یک ماه 45 روز، 150 دلار. ولی مصرف ای هم شاید باشه. دوستای عزیز، تار قالین اینجا شاید ارزان باشه، شاید قیمت باشه و از او خبر نداریم. چند مصرف میشه به تارش؟ تقریبا شاید یکان 4-5 هزار عزیز تار چیز مصرف شد. خب نیمش میمانه با اونا؟ یک نصفش میمانه. نصفش میمانه، یکان 80 دلار در یک ماه میمانه. بسیار کم است دوستای عزیز، بسیار کم است. ولی این چیزی را که ما میبینیم دوستای عزیز، میبینیم که واقعا یک قالین خیلی خوبی است که با زحمات خواهرای ما و مادرای ما که شب روز زحمت میکشن به این رقم یک چیزی میسازن که اگر آدم ببینه خوشش میاد. بسیار جا تشکر. اونجا هم بعضی چیزا بکسکا دیده میشه. اونا هم اینجا دمی افغانستان ساخته میشه. دسوافت هست، ساخت وطن هست. دوستای عزیز در دکان اینا این طرف ها بعضی لباس های محلی هم هست که مربوط به اقوام مختلف و خصوص قوم ترکمن اینجا دیده میشه که ما میبینیم. نقشه های قالینه که ببینیم انواع اقسام است که چند نوع نقشه هست. نمیفهمم که من آنقدر یادم نمیایه که نوع نقشه قالین، ولی هر کدام میشه ببینیم که یک رقم دیگه دیده میشه. ولی خریدار مشتری های خاص خود هم در بیرون از کشور و داخل کشور داره. دوستای عزیز، از یک دکان قالین فروشی برآمدیم که اینجا یک چیز دیدم که حتما
خوش شما هم میایه. اینجا چهارمغز است، کشمش هم ماندن. کجا میری برادر؟ چای خوردی؟ سلام، خوب هستی؟ صحتمند؟ بخیر، خیر خیریتی است؟ اینجا بیا، من امروی تو کم کار دارم. آه میایه او جایی نمیره. خوب هستی؟ صحتمند؟ نام شما؟ مطلب هستم. از کجا هستی؟ اصلی از بلخاب. از بلخاب هستی؟ این چهار مغزارم از بلخاب آوردی؟ نه، از مشهر خریدیم. از شهر خریدی؟ او هم سنجت هسته؟ چی؟ این کشمش از بلخاب آوردی؟ نه، هم از مال خود مزار هست، قیصار هست. میگه از مزار از قیصار آوردی؟ ها؟ آه مال. یعنی از محل که شما زندگی میکنین از اون طرف چیزی نه آوردی؟ از اینجا یعنی چهار مغز آورده بودیم. اینی چهار مغز آوردی نه؟ آها، این چهار مغزا فرق داره هر دویش. فرق داره. اینه دیگه دمو کوههای بلخاب پیدا میشه. آها، کوههای بلخاب است. چرا خم جمع آوری میکنی؟ کدام باغ است یا ای که همون تو جمع میکنی؟ هر کس باغ داره جمع میکنه، باز ما رفته از اینجا میخریم از مردم. میخرین و اینجا آورده میفروشین. خیلی خوب. این کشمشا چند است؟ کشمشا 200 روپیه. 200 افغانی کیلوش. کشمشش سیاه چند است؟ 220 روپا. 220 روپا. خیلی خوب است. این چهار مغزی که کم خورد خورد است که آوش نرسیده، این چند است؟ 170 روپا. 170. دوستای عزیز، این چیزایی که بر چای سوپ خوب است که طبیعی است. برو جور باشی، چای چاشت هم بیالی خوردی، نان چاشت. بسیار زیاد تشکر، بخیر باشید. دوستای عزیز، حالا هم میریم به این طرف، مکت فروشی هست، فرش هست. اونجا چکپ هست، کمی از اونا با خبرشانه میگیریم که اینجا چکپ هست. دوستای عزیز، هنوز هم در قالین فروشی شهر مزار شریف قرار داریم که اینجا کوچه به کوچه میگردیم. سلام علیکم، شما خوب هستین؟ صحتمند هستین انشاءالله؟ بخیر، خیر خیریتی است؟ قصه تان خو گرم، مزاحمت کردم. نام شما؟ حاجی عزت‌الله. حاجی عزت‌الله خان، شما این طرفتر بشینین، من بشینیم و قصه بکنیم با اینا. چیل دارین؟ خوب هستین؟ صحتمند هستین انشاءالله؟ بخیر، خیر خیریتی است؟ ببخشین که مزاحمت کردم. خیلی چرا، خواهش میکنم. خب اینجا چند سال است که دکانداری میکنین؟ از ما یک 6 سال میشه. 6 سال میشه. خب قالین های خارجی یا ایرانی و ترکی وارد میکنین میارین؟ از ما قالین خارجی است، ماشینی است. ماشینی است، وطنی نیست؟ نه، وطنی است. خیلی خوب. اما وضعیت بازار چطور است؟ مردم فرش بیشتر میخرن یا قالین؟ فرش ارزان است، زیادتر میخرن، قیمت تر است. یه هم قیمت شاید نباشه. خب مناسب از مردم میشه. مثلا یک 10 متریش، 2000 متریش چند است؟ آده اوسطش 5000، 5500. فرش چند میشه؟ 12 متریش؟ 12 متریش 1500. 1500 فرقی داره. خب سیون مزار خیلی پیسه کلان است به هموطنان ما که به این وضعیت هست، نه؟ چطور است بازارش؟ شکر است، خوب است، میشه بعد نیست. خوب است، راضی است. چند سال گذشته چه رقم بود؟ حالا چه رقم است؟ خب سابقه های زیر قلمت دارد، بازار ها کم شده. میگن که خیلی رنگ های خیلی خوبی آمده و نقشه های خیلی خوبی داره، اما کیفیت کمی داره. کیفیتش خب مال تجارتی است، خب ما سابقه کرد کیفیتش کم شده. کیفیتش کم شده. بله. بیشتر قالین های ترکی میارین یا ایرانی؟ از ما ترکی هم، از ازبکستانی هم، از ایرانی هم هست. ازبکستانی. خب کدومش ارزان تر است؟ ارزان ایرانیش است. این جمشید یک قالین میخواد بخره. بخره باش میفروشیم بهش. کدومش ارزان تر است؟ ایرانیش ارزان است. ایرانیش ارزان است. کیفیت خوبی نداره؟ خوب است، بد نیست. چرا خوبش نیست؟ خوب است. کار 5 6 سال کار میتکش. 5 6 سال. ای سایس. خای سایس. 5000 5 سال کار میته بس است. سالی 1000. خیلی خوب. سلام. بسیار زیاد تشکر از شما. بخیر باشین. مزاحمت کردیم. ممنون. دوستای عزیز، حالا همون طرف میریم که فرشا هست، موکت ها هست که اینجا بازارش است که ببینیم هموطنان ما در این طرف هست یا نیست. انواع اقسام رنگ های مختلفی داره که اما نمیفهمم که کیفیت چه رقم است. او را شما حتما خریدین و میفهمین. هست کسی در این دوکان؟ بله هست. کی هست؟ منم هستم. بیا خیر.
سلام علیکم. خوب هستی؟ صحت من یخشم سالق من شکر الحمدلله. آدم نامه سنی؟ آدم صدرالدین. صدرالدین خان شو دکان سنن من؟ او بزدن شو دکان او فرش ساتیوسن ها؟ او فرش ساتیوسن. فرشلر نیردن گلن؟ اصلا ترکی مه؟ ایرانی مه؟ پاکستانی مه؟ نیره؟ فرشلرن ایرانی سن بر، ترکی سن بر، پاکستانی سن بر، تاشکندی سن بر. تاشکندی سن بر؟ او تورت رقم بردن، تورت کشی بردن گلن نردن او. افغانستانی سیوک مه؟ افغانستانی سیوش بلن فیلن یک افغانستانی یه خالو بر. دوستای عزیز گفتن که فرش ازبکستانی هست، ایرانی هست و همچنان پاکستانی و ترکیش هست، اما افغانستانیش نیست. خب اینی کدام فرش هست؟ اینمی فیروزه یزد میگه ایرانی استک. ایرانی هست؟ بلیا. متر ازی چند هست؟ متر امی صد رو پستک. صد رو پستک. ارزان شده؟ ارزان شده. اینی ها چند هست؟ اینا چند هست؟ اینا مثل گلم واری هست یا خالین واری هست؟ یک رقم دیگه هست؟ کت گلمی استک اینا لالا جان. اینا چند میه؟ این کمی نقشه خوبی داره. بلیا نقشه خوبی داره، مکیت خوبیش هستک، 3.5 صدر پستک باز اینا. متر ازی؟ بلیا متر ازی. باز 6 متر ازی چند میشه؟ 6 متر ازی شاید 6.5 هزار شوه دیگه. 6.5 هزار؟ بلیا. یک 6 متر قانین وطنی دیگه شاید هم 40 هزار باشه؟ بلی از 40 هزار زیادتر هم باشه شاید. از 40 هزار زیادتر هم باشه. یعنی این نسبتاً چی هست؟ اقتصادی هست؟ بلی اقتصادی است. خیلی خوب، خیلی خوب. باز فروشتان چه رقم است؟ بازار خوب است؟ شکر الحمدلله خوب است. بازارم خوب است، فروشایم هم خوب است. بلی بیشتر از کدامش میخرن؟ ایرانی، پاکستانی، ازبکستانی؟ بیشتر از کلش کدام ایرانی زیادتر میخرن. باز دقلین ترکی خوب میخرن. قلنوی ترکی خوب میخرن. قلن ترکی هم دارین شما؟ بلی. داخل است؟ نه داخل خود نیستک. آها. بالا نمایشگاه داریم، دا بالا استک باز قلین ترکی ما. اینجا یک دونه سیدان نمونه ماندیم. باز بالا میبریم دا نمایشگاه. اینجا خوش میکنه باز. بالا هم دوکان دارین؟ بله بالا هم دوکان. خیلی خوب. مزاحمت کردیم ببخشی. تشکر. بخیر. تشکر. تشکر. تشکر زاولم. دوستای عزیز هنوز هم این طرف ها را دوره میکنیم که اینجا هموطنان ما قالنا را قاط میکنن، جور میکنن، چی میکنن؟ سلام علیکم. خوب هستین شما؟ صحت من بخیر. خیر خیریتی است؟ مشتری ها هست؟ بیرون میریم؟ مزاحمت خونه کنیم؟ نه. نام شما؟ حضرت. حضرت خان اصلا از کجا هستی؟ اصلا از بلخ ولایت. از بلخ هستی؟ بله. خب اینجا دوکاندار هستی؟ مشتری هستی؟ یا دوکاندار هستی؟ دوکاندار هستی. شما بیشتر قالین یا فرش یا موکت سودا میکنی؟ چی رقم؟ بیشتر قالین هم میشه، موکت هم میشه، هر دوش میشه. اینی موکت ها را برای ما یک معرفی بکن که بیازو اینجا بیشتر برای مایش ماندی که رنگ اینمی بهتر است. بهتر رنگ است، مردم زیاد خوش داره. فرشای ترکی است، خوب رنگ است، جنسش خیلی خوبی است. جنسش خیلی خوب است. اینو ترکی زی خیلی فروش داره. اینا خیلی فروش داره ها؟ بله. این چند نوع است که آیا ترکی، پاکستانی و ازبکستانی؟ هیچ نامه؟ نامه؟ نه ایرانی است، ترکی است. تاشکندی است، این جنس هاست دیگه، پاکستانی خیش نمیاریم. افغانستانیش نیست؟ نه افغانی موکت تا بالا جو نگیره، خالی نشست. خالی نشست، اما موکت افغانی دوستای عزیز تا حال میگن که جور نشده. نه جور نشده. این متر از این چند است؟ این مترش 400 رو پسته. 400 افغانی. خیلی قیمت نیستی؟ خالین برابر قالین هست خو؟ 420 همین تمام میشه. دلار که ارزان شده کل چیز جنس داده دیگه ارزان شده. دلار که ارزان میشه تاثیرات خود به قالین و فرش داره؟ بله داره، ارزان میشه کل چیز دیگه. یعنی دلار ارزان است پس ارزان تر بفروشیده. خب ارزان میفروشیم یا 5 در بعد میفروشیم دیگه. خب خیلی خوب است. اینا ترکیه هست؟ اونا اینام گلدارش هست دیگه. اینام ترکیه است؟ اینام ترکیه است، گلدارش هست دیگه. گلدارش هست. اینا 500 پس دیگه. اینا 500 افغانی است. نه قبلا نرو دیگه. نه رو چون دلار ارزان شده. او فرشا را یک دفعه معرفی بکو به من که اینا فرشا اینا ایرانی است دیگه. اینا ایرانی هست اینا که یک وقت ما 100 به تمام میشه، فعلا ما 70 به تمام میشه. این 80 به سودا میکنیم. 80 افغانی سودا میکنی. این هم
رنگ های خیلی خوبی داره ولی کیفیتش نسبت به ترکی کمی کمتر است. از اینا ایرانی است دیگه. ایرانی است بله. خب کدامش بیشتر میخرید؟ بیشتر مردم اقتصادش خیلی ضعیف هستم ایرانی را میخرم. ایرانی را میخرم. آها اون قیمت قالین با زیادتر میخرم. 6 مترش چند میشه ای؟ 80 440 میشه. 440 ارزان هست دوستای عزیز، اما چون دلار ارزان شده ولی وضعیت اقتصاد مردم افغانستان هم کمی ضعیف است. آه خیلی ضعیف است دیگه. همین دلار ارزان شد فایده مردم است. اگر این را دیگه صد ماشه مردم میخرید. میخره یک وقت. وضعیت بازار قبلی چه رقم بود؟ وضعیت قبلی خوب بود دیگه، ولی بازار زمستان است دیگه. بازارهای خانه است دیگه. زمستان باشه ایرا حتما میخرن دیگه فرشه یا قالین میخرن؟ نمیخره دیگه. زمستان هر دو بازارش خواست دیگه. خب. بسیار زیاد تشکر از شما، بخیر باشین، مزاحمت کردیم، ببخشید. دوستای عزیز، ما هنوز هم در قالین فروشی شهر مزار شریف هستیم که دوستای ما اینجا تنها قالین فروشی نمی کنن، بعضی لباس های ملی اقوام مختلف هم می فروشن و بعضی فرش ها هم هست، همچنان کمپلا هم هست که اون طرف هم میریم باز می بینیم که اونجا چه گپا هست. دوستای عزیز، اینی قالین هایی است که شاید خارجی باشه، شاید خارجی باشه. خب میبینیم که نو آوردنی ره. سلام، خوب هستین؟ صحت من بخیر، خیر خیریتیست؟ غافلگیر کردیم، ببخشید. نام شما؟ عبدالمتین. عبدالمتین خان، ای قالینا را از کجا آوردی؟ چقدر خوبتر است؟ پاکستانیه؟ بله، پاکستانی است. این 6 متر هست؟ های دوی دستی 6 متر است. خیلی خوب است. اینمی 6 متریش چند است؟ یک 6 متری 500 افغانی. 500 افغانی هست که برابر فرشوری هست. ما کدام اونجا پرسیدیم که 1400 500 میشه. این ارزان تر است؟ اینا در حساب کیفیت چیزش خوبتر از دیگه از این فرش ها چیزا هست. این کیفیتش خوبتر هست؟ بله کیفیتش خوبتر هست. شما کار قالین های خارجی را و موکتا را میکنید؟ بله کار. خیلی خوب است. کدامش بیشتر میخرن؟ در حساب فروش دیگه فعلا دیگه موکتا هست، یعنی اینا رو زیاد فروش داریم دیگه. فروش رو زیاد میخرن؟ این رو زیاد نمیخرن؟ اینا رو هم دیگه بعض نفر ها لازم داشته باشه، یا یک دانه که لازم داشته باشه بر همین فقط یک دالزک و سالنگ اول میکنن دم پای به مخاطر لازم هست. خوب هست دیگه هم فروشات باشه. چقدر سبق بوده این؟ وزن نداره ها؟ دیگه بخملی است دیگه. بخملی هست. دوستای عزیز، یعنی قیمتی ای هم نسبتا خوب است. بد نیست که اگر فرش که میخرین به خاطر تزیینی خانه یک دانه هم در بین خانه اگر 6 متر را بندازین خیلی خوب میشه. بسیار زیاد تشکر از شما، بخیر باشید. نون دوستای عزیز، او طرف قالین فروشی هم یک دفعه میریم، اونجا چکاپ هست. باز دیگه وقت برنامه ما هم به پایان میرسه. سلام علیکم، اجازه است به من مصاحبه میگیرم؟ دوستای عزیز، به یک دکانی آمدیم که صاحب اینجا ششگی هست. به اینا یک چند لحظه میخواییم که صحبت بکنیم. سلام علیکم، شما خوب هستین؟ صاحب خوب هستین؟ شما صحتمند هستین؟ بخیر، خیر خیریتی است؟ شکر. چیل دارین؟ صحتمند هستین؟ باشین که من راحت تر بشینم. صاحب نام شما؟ نام اسم حاج عبدالکریم، یک تن از قالین فروش های شرق روضه شریف. خیلی خوب. آش صاحب، من همونطور گمان کرده آمدم که شما همینجا چندین سال پیش هم دکان داشتین که اگر اشتباه نکنم چند سال میشه که شما دکانداری میکنین، همینجا قالین فروشی میکنین؟ ما تقریبا 55 سال است که در اینجا هستیم. 55 سال. خیلی خوب است که درباره قالین از شما باید پرسید. خب
قالین های افغانی در سالهای گذشته وضعیتش رقم بود، نقشیش رقم بود، رنگیش رقم بود، بازارش رقم بود. با ما کمی خوبتر قصه بکنین که خیلی خوش میشیم که دوستای عزیزی که در هر کنج دنیا بیننده هستن اونا باید با خبر شوند که سابقه قالین ها افغانای ما برادرای ما از قالین وطنی استفاده میکرد اگر کیفیت خوب بسیار بالا داشت اما امروز هم کیفیت بالا با دیزاین های بسیار خوب است اما این همی فرش های ایرانی و بی کیفیت مانع رشد قالین شده من به حساب قالین از هر نگاه خوب است دیگه برای فرش از نگاه کیفیت از نگاه صحت برای صحت خوب است قالین های افغانی دیگه در این وقت های ذره قدر رشد نکده بازارش خوب نیست بازارش خوب نیست بله ها یعنی علتش نمی فرش های به کیفیت خارجی است کیفیت خارجی هست در گذشته ها چه رقم بود که 50 سال پیش در وقت ظاهر شاه یا در وقت داوود خان بازار چه رقم بود مردم چه رقم بود شما یک دفعه قصه بکنین که از گذشته های خارجی ها می آمد در بازار نمیجه موترایشون می آمد خارجی های قالین می خرید بسیار علاقمند بود خود افغان های ما علاقمند قالین بود اما امروز علتش نمیفهم که چرا مردم از بسیار کم علاقه شده در قالین اگرچه که کیفیت بسیار خوب داره دوام خوب داره از هر نگاه خوب است مگر رشد بازارش رشد نکنه قالین افغانی را خریداری نمیکنه نمیکنه در وقت ظاهر شاه شما هم شاید جوان باشین وقت بله بله. چند ساله هستی؟ من یکان 66 ساله هستم 66 ساله باشین خیلی خوبه اما یادتان میایه که خارجی ها میایه از این دکان شما قالین خریداری میکردن و وقت زمانش یک کمی به ما وضاحت بتین که وضعیت بازار وقت زمان چه رقم بود حالا مکرم بازار یعنی خارجی ها یعنی ساعت های 12 بجه 1 بجه میشد به نام افغان تور بود موترهای خرد بود سرویزا بود خارجی میامد یک دکان بازار خارجی میگرفت در دکان دو نفر سه تا خارجی می آمد یک تکه دو تکه می خریدن می بردن اونم یک رونق بسیار خوب داشت اما امروز خارجی هیچ نیست تاجرش می آمد نیست سیاحت می آمدن سیاحت می آمدن با یک تحفه یک قالین یک قالینچه خریدن می بردن دکان شما هم دکان یک جایی است که نزدیک روزه هست که وقت سالهای خارجی می آمد بسیار زیاد دیگه همه تو بازار می دیدین وقتا نفوس کم بود بسته خارجی بود یعنی میگه 200 300 نفر 3-4 سرویس می آمد یک 10-15 موتر خرد افغان تور می گفت او برای سیاحت کل افغانستان که دوره می کرد با مزار شریف می آمد با از اینجا حتما در رسته قالین فروشی می آمد یک تک قالین خریدار کنمشان می برد یعنی موترهایی است که برای چکر خارجی ها سیاهان استفاده می شد که افغان تور بود افغان تور بود و مربوط افغانستان بود خارجی ها را البته در مقابل پول دیگه هم بله. خیلی خوب خب شما نزدیک روزه هستین وقت در روزه هم در ماه های حمل نوروز و آمدن فصل بهار حتما پس خارجی ها بیایه افغان های ما هم اینجا جمع شده زیاد. بسیار در گلسرخای سابق که بود از تمام ولایت افغانستان می آمد تا از ایران می آمد از پاکستان می آمد بسیار یک ازدیام یک بازار خوب بود یعنی باور کنین که در یک 40 روز گل سرخ 40 روز گل سرخ بود یعنی دکانای ما خالی می شد از ولایت ها آمده می خریدن می بردن تحفه به نام تحفه مزار قالین بود یک تکه قالین می بردن بسیار یک جشن خوب بود دیگه جشن خوب بود یعنی در جوانی شما دیگه ایت یک شهری داشتین که مو وقت زمان صمیمیت بود خیلی یعنی از خارجی ها هم بیای جوان ها از هر ولایتی هم بیای یعنی صمیمیت بود امنیت بود بله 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 بسیار زیاد بسیار زیاد این 40 شب و 40 روز گل سرخ بود به نام گل سرخ یاد میکرد یعنی در بین مردم حتما وقت زمان بزکشی بود یا کشتی بود کشتی گیری بود چهارباغ بود صحنه بود تئاتر بود یعنی می چیزا بود رسته ماهی پزی بود بسیار یک جشن خوب بود شهر وقت به این شکل شاید بزرگ نباشه خردتر باشه
شکلش داخل شهر همیش اینمی نقشه است. اما دونمو وقت با وجود که نفوس بسیار کم بود اینه باور کنین که از کمربند دوست و موتر نمیمان داخل یکم نفوس میامد. علاقه من زیاد بود وقتا موتره را در کمربند قید میکرد. کمربند قید میکرد. بسیار ازدیام زیاد بود. بسیار از پاکستان میامد، از ایران میامد، از ایرات میامد، قندار میامد، غزنی میامد. تمام این سو سراد و پشتون ها کلگه میجه میامدن در گلو سرخ. خیلی خوب. کسایی که قالین بافی میکنن حتما اونا هم همه وقت زمان بر چکر میاین و قالین خدا به شما میفروشن حتما. بله. یا ای که پیش از پیش شما خودتان رفته خریداری میکنین. اونا ما میاره در بازار میاوردن سودا میکنن. حالا اگرچه که مارکت های قالین هست، قالین بسیار خوب از نگاه دیزاین و نقشه و کیفیت بسیار رشد کرده. همین نقشه و دیزاین سابقه نبود، حالا بسیار هم تو به حساب مسلکیش نقشه و دیزاین میشه. خب 50 سال پیش خیه وقت کمپیوتر هم نبود، وقت این نقشه ها هم شاید نبوده باشه، چه قسم نقشه داشتی قالین ها؟ اکثرا اینمی قالین های فیلپایی بود، اینمی قالین که در این دوکان است اینمی نقشه کار میشد. این در کجا بافته شده؟ این چکش است. اینمی سرخکار هم چکش است، هم قزان بود، هم دالی بود، به یک دیزاین. خب هر کرامش فهمیده میشد که از کجا است. حال اینال قالین های هر قسم از دیگر اینمی نقشه هر شرکت قزان و دالی و کلدار یا میبافه به دیگر دیزاین ها. خب یعنی قوم ترکمن بیشتر میبافه؟ بله بله. ترکمن دیگه. بله از ترکمن ها هست این نقشه تا جایی که نقشه کار ترکمن است. ما دیگه قوم نمی بافن. تنها همونو می بافید و حالا هم می بافن سودا میکنن به اینجا آورده. حالا هم قیمت فیلیش یک دفعه بگوین که واقعا قسم از دیگه قالین های خوج روشنایی یک تاره است، بسیار ظریف، بسیار تمیز به حسابمون دم بافتش افتاد در افتاد است. امو المک یعنی قال قالین های دیگه است، دالی است، هر کدامش قیمت مختلف هست دیگه. یک قیمت میکشن اما نظر به زحمتشان قیمتش هم خوب است، قیمتش پایین است نظر به زحمتشان. بله نرخ قالین حالی فعلا 6 متره خوجروشنایی بلژیک چند است؟ $1,000 است. $1,000. قبلا یک 5 سال یا 20 سال پیش چند بود؟ متوسط $300 $2,500 است. اما 6 متره را یک 10 سال پیش چند خریداری میکرد؟ 10 سال پیش قیمت بالا بود از این میاله کرد. حال قیمت بسیار پایین است. علتش چه میدانید؟ علتش بازار است. بازار است که مردم ما خریداری نمی کنند. بله بله. خارجی ها هم نمی آید. بازارش از امکانات خارج بردن بسیار کم است. در حساب تجارتش نظر ضعیف است. خیلی خوب. حالا هم این دکان شما اینجا نگاه کردین که قالین فروشی میکنین اما سودایتان خوب کم و بیش خوب است دیگه انشالله. بله خوب است دیگه، یک روزگار پیش میره و خرچ میکشیم دیگه، قدر رونق نداره بازار. رونق نداره. بسیار جو تشکر از صاحب از گذشته ها و چندین سال پیش مزار شریف قصه کردین با ما و همچنان در مورد قالین صحبت کردین. بسیار جو تشکر از شما. بخیر باشین. ممنون از شما. بخیر باشید. دوستای عزیز حالا هم ما همینجا با شما خداحافظی میکنیم چون وقت برنامه ما یاری نمی کنه که بیشتر از صحبت بکنیم. تا برنامه بعد شما را به خداوند یکتا و یگانه می سپاریم. دوستای عزیز نظریات، پیشنهاد و همچنان حتی انتقادات سالمتان را در کامنت ها بنویسین و همچنان اگر خوشتان آمد این برنامه لینکش در صفحات اجتماعی خود شیر بسازین. تا برنامه بعد خدا نگهدار شما.